برق نتیجه وجود و حرکت بارهای الکتریکی. ما الکتریسیته ساکن و جاری رو به کمک ویژگی‌های بارهای الکتریکی توضیح دادیم. همینطور گفتیم که بارهای غیر همنام همدیگر رو جذب و بارهای همنام همدیگر رو دفع می‌کنن. اما این ویژگی‌ها و این پدیده‌ها رو ما چه شکلی برای خودمون قابل درک کردیم؟ تو این ویدیو می‌خوایم این موضوع رو بررسی کنیم، ببینیم میدان الکتریکی چیه و چه نقشی توی برق داره. بریم یادش بگیریم. سلام رفقا، امیدوارم حالتون صد باشه. من پوریام و خوش اومدید به این ویدیو. ما میدونیم که همه مواد و اجسام از اتم به وجود اومدن و اتم ها از الکترون، پروتون و نوترون ساخته شدن. نکته اینجاست که الکترون ها و پروتون ها حامل یک ویژگی هستند که به برق مربوط میشه. در واقع پروتون ها و الکترون ها یک ویژگی و یک باری رو دارن که ما بهش میگیم بار الکتریکی. نه تنها الکترون ها و پروتون ها این بار الکتریکی رو دارن، بلکه اون اتم هایی هم که تعداد این دوتا ذره توشون برابر نیست حامل این بار الکتریکی هن که ما بهشون میگیم یون. اما ذراتی مثل نوترون و اتم هایی که تعداد پروتون ها و الکترون هاش با هم برابره این بار الکتریکی رو ندارن و ما بهشون میگیم خنثی است. به صورت قراردادی به الکترون ها و اتم هایی که تعداد الکترونشون از پروتونشون بیشتره میگیم بار الکتریکی منفی دارن و پروتون ها و اتم هایی که تعداد پروتونشون از الکترونشون بیشتره میگیم بار الکتریکی مثبت دارن. البته این اسم گذاری کاملا قراردادیه، میتونستیم هر اسم دیگه‌ای براشون بذاریم، حتی میدونستیم این دو تا اسم رو جابجا در نظر بگیریم. در اون صورت توی فیزیک و برق همه مثبت منفی‌ها با هم دیگه جابجا میشدن. اما قسمت جذابش اینجاست که تمام مواد و اجسامی که بار الکتریکی دارن توی محیط اطرافشون یک ویژگی به وجود میارن. در واقع یک خاصیتی و یک تأثیری توی محیط اطرافشون دارن که ما به اون اثر میگیم میدان الکتریکی. اما چرا میدان الکتریکی؟ میدان ناحیه از یک فضایه که ما میتونیم به هر نقطه‌اش یک مقدار خاصی رو نسبت بدیم. برای مثال این میدان دمایی که توی این نقشه هر جای از اون یک دمای خاصی داره، یا این نقشه که تفاوت ارتفاعات رو با یک سری خطوط نمایش میده. ما میدان الکتریکی رو هم با یک سری خطوط نمایش میدیم و برای اون خطوط یک ویژگی ها و یک شرط هایی میذاریم. این دوتا بار الکتریکی رو در نظر بگیریم، یه بار الکتریکی مثبت و یک بار الکتریکی منفی. حالا میخوایم خطوط میدان اطرافش رو نشون بدیم. شرط ویژگی اول میدان الکتریکی اینه که بتونیم شدت اون میدان رو نمایش بدیم. هرچی به بارهای الکتریکی نزدیکتر بشیم میدان الکتریکی قوی‌تری داریم و ما این ویژگی رو با نزدیکتر کردن خطوط به هم دیگه نشون میدیم. یعنی در نزدیکی بارهای الکتریکی این خطوط به هم نزدیکترن، یعنی چگالی خطوط بیشتره و هرچی فاصله بگیریم چون شدت میدان الکتریکی کمتر میشه و میدان الکتریکی ضعیف‌تری داریم، خطوط از هم دیگه فاصله میگیرن. ویژگی و شرط دوم تعداد اون خطوط میدان الکتریکیه. هرچه بار الکتریکی بزرگتری داشته باشیم، یعنی مقدار بار الکتریکی بیشتر بشه، مثلا به جای 1 کولوم بار 2 کولوم بار داشته باشیم، تعداد خطوط میدان الکتریکی هم بیشتر میشه. شرط ویژگی بعدی اینه که میدان الکتریکی باید جهت‌دار باشه. میدان الکتریکی کمیتی برداری و باید خطوط اون رو با یک سری جهت نشون بدیم و میدان الکتریکی از بار مثبت خارج میشن و به بار منفی وارد میشن. در ادامه جهت‌دار بودن میدان الکتریکی را بهتر درک میکنیم. شرط ویژگی بعدی اینه که خطوط میدان الکتریکی همدیگر رو قطع نکنن. قطع کردن خطوط میدان الکتریکی به این معنیه که ما در اون نقطه در 2 جهت میدان الکتریکی داریم و این قابل قبول نیست. مثل این میمونه که میخوایم جهت وزش باد رو بررسی کنیم و بگیم در یک نقطه ما به 2 سمت جهت وزش باد داریم که در شرایط ایدئال اینجوری نیست. یا اینکه یه توپی رو پرت کنیم و بگیم که توپ به 2 سمت میره و اینم قابل قبول نیست. توپ در یک جهت حرکت میکنه. برای همینه که خطوط میدان الکتریکی نمیتونن همدیگر رو قطع بکنن. از یک سمتی هم خطوط میدان الکتریکی نمیتونن تشکیل یک حلقه بدن. خطوط میدان الکتریکی یا باید به یک بار دیگه برسن یا اینکه به سمت بی‌نهایت ادامه پیدا کنن. برخلاف خطوط میدان مغناطیسی که همیشه تشکیل حلقه رو میدن، خطوط میدان الکتریکی هیچ وقت یک حلقه رو به وجود نمیارن. با استفاده از این ویژگی‌ها و یه سری نکته‌های دیگه که در ادامه میگیم، خطوط میدان الکتریکی رو نشون میدیم و با استفاده از میدان الکتریکی پدیده‌های دیگه‌ای رو
توجیه میکنیم. قبل از اینکه بریم سراغ این موارد، اگه تا اینجای ویدیو براتون مفید بوده ممنون میشم ویدیو رو لایک کنید، حتما کانال رو سابسکرایب کنید تا ویدیوهای بعدی رو از دست ندید. بیاین این فضا رو در نظر بگیریم. فرض کنیم که 2 تا بار الکتریکی غیر همنام در این فضا حضور دارن. بار الکتریکی منفی و بار الکتریکی مثبت. میدان الکتریکی این دو بار این فضا رو تحت تاثیر قرار میده و ما با استفاده از همون ویژگی و شرطایی که برای خطوط میدان گفتیم میتونیم اینجا میدان الکتریکی رو نشون بدیم. یعنی خطوط میدان از بار مثبت خارج و به بار منفی وارد میشن. شدت میدان الکتریکی اطراف این دو بار الکتریکی هرچی نزدیکتر بشیم بیشتر میشه و میدان قوی تری داریم. پس خطوط در نزدیکی دو بار به هم نزدیکترن و هرچی فاصله بگیریم از این دو بار باید خطوط فاصله بیشتری داشته باشن. خطوطی که اینجا قرار میگیره هم میتونن وارد بار منفی بشن یا اینکه به سمت بی‌نهایت برن. مقدار بار الکتریکی یا فاصله این دوتا مشخص میکنه که همه خطوط از بار مثبت وارد بار منفی بشن یا اینکه یک سری به سمت بی‌نهایت برن. میبینیم که خطوط میدان الکتریکی اینجا هم جهت شدن و یه جورایی با هم ترکیب شدن، نه اینکه با هم جذب شده باشن. در اینجا بارهای مثبت بهشون نیروی در جهت میدان الکتریکی وارد میشه، یعنی این بار مثبت یک نیروی احساس میکنه به این سمت و بارهای منفی نیروی خلاف جهت میدان الکتریکی بهشون وارد میشه، یعنی یک نیرو به این سمت. و انگار این دوتا بار دارن جذب همدیگه میشن. هرچی این فاصله نزدیکتر بشه این نیروی وارد به این دوتا بیشتر میشه. یعنی اگه بار الکتریکی مثبت به جایی که اینجا باشه اینجا قرار میگرفت یک نیروی کمتری احساس میکرد و این فلش ها هم کوچکتر میذارن به این معنی که این نیرو کمتر میشد. برای دوتا بار الکتریکی همنام چطور؟ تو این فضا دوتا بار الکتریکی مثبت رو در نظر بگیرید. میدان الکتریکی این دوتا رو اگه بخوایم رسم کنیم بازم از همون ویژگی ها و شرطایی که گفتیم باید استفاده کنیم. یعنی خطوط باید از بار مثبت خارج بشن، اما چون بار الکتریکی منفی وجود نداره این خطوط نمیتونن جذب بشن و به سمت بی‌نهایت میرن و چون این خطوط نمیتونن از روی همدیگه قطع بشن به این شکل در میان. و باز هم چون شدت میدان الکتریکی این اطراف بیشتره ما در نزدیکی بارهای الکتریکی خطوط رو به هم نزدیکتر رسم می‌کنیم و چگالی خطوط اونجا بیشتره و باز هم به این شکل در میاد. در اینجا باز هم بارهای مثبت در جهت میدان الکتریکی بهشون نیرو وارد میشه، یعنی این بار مثبت نیروی به این سمت احساس میکنه و این بار مثبت هم یک نیرو به این سمت احساس میکنه و اینجا این دوتا بار از همدیگه دور میشن، یعنی همدیگه رو دفع میکنن و هرچه به همدیگه نزدیکتر باشن این نیرو بیشتر میشه. یعنی اگه بار به جایی که اونجا باشه بار مثبت دیگه اینجا داشته باشیم این نیرو خیلی بزرگتر میشه و این نیرو به این شکل در میاد. برای بارهای الکتریکی منفی هم دقیقا میشه با همچین شکلی اثبات کرد که اون دوتا بار از همدیگه دور میشن. بارهای منفی در خلاف جهت میدان بهشون نیرو وارد میشه و از همدیگه فاصله میگیرن و دفع میشن. اگه بخوایم چند تا بار الکتریکی رو در نظر بگیریم باید برآیند اون نیروها رو حساب کنیم و ببینیم که تک تک اون بارها به همدیگه چه نیرویی وارد میکنن. تا اینجا درباره دو تا بار الکتریکی گفتیم، اما اگه یک ذره خنثی توی میدان الکتریکی قرار بگیره چه اتفاقی میفته؟ برای مثال فرض کنید یک بار نقطه‌ای منفی داریم و میدان الکتریکیش رو در نظر میگیریم. حالا اگه یک ذره خنثی مثل نوترون توی این میدان قرار بگیره چه اتفاقی براش میفته؟ این ذره بار الکتریکی نداره و میدان الکتریکی هم نداره
پس هیچ نیروی بهش وارد نمیشه و همیشه تو همون حالت باقی میمونه. اما اگه یک ماده خنثی، یک جسم خنثی داشته باشیم، برای مثال یک جسمی در نظر بگیریم که تعداد پروتون‌هاش با الکترون‌هاش برابره، یا اینجوری بگیم که تعداد بار مثبتش با بار منفیش برابر باشه. اگه توی میدان الکتریکی قرار بگیره، اون بارهای غیر همنام، چون اینجا حالا بار الکتریکی رو منفی در نظر گرفتیم، بارهای الکتریکی مثبت تحت تاثیر این میدان الکتریکی به این سمت این جسم میان و بارهای منفی، بارهای همنام، نیروی دافعه بهشون وارد میشه و بارهای غیر همنام چون نزدیکترن، چون میدان الکتریکی قوی‌تری دریافت میکنن، نیروی جاذبه‌ای به این سمت ما داریم و این بارها یک نیروی دافعه کوچکتری به این سمت ایجاد میکنن. دقیقاً مثل همون مثال شونه و کاغذی که توی الکتریسیته ساکن بهتون گفتم که اینجا حالت دو قطبی به وجود میاد و اون جسم اون شی به سمت اون بار حرکت میکنه. حالا که میدان الکتریکی رو یاد گرفتیم، بعد نیست برگردیم و موضوعات قبل رو یک مروری بکنیم. با دید جدیدی که از مفاهیم داریم، الان میتونیم پدیده‌هایی مثل الکتریسیته ساکن و جاری رو بهتر و عمیق‌تر درک کنیم. اگه نیاز به مثال‌های بیشتر داشتید، میتونید برید تو سایت FET. اونجا میتونید بارهای الکتریکی رو توی فضا قرار بدید و تاثیرات میدان الکتریکی رو روی بارهای دیگه ببینید. اونجا میتونید تعداد زیادی بار قرار بدید و ببینید که به هم دیگه چه نیرویی وارد میکنن. فقط یادتون باشه که حسگرها و بارهای آزمون اکثر اوقات بار مثبت فرض میشن. به همین دلیله که ما جهت میدان الکتریکی رو از مثبت به منفی فرض میکنیم و میگیم که بار الکتریکی، در واقع میگیم که خطوط میدان از بار مثبت خارج میشن و به بار منفی وارد میشن، تا بتونیم بار آزمون رو مثبت در نظر بگیریم و بگیم که همیشه بار مثبت در جهت میدان الکتریکی بهش نیرو وارد میشه و بار الکتریکی منفی در جهت مخالف خطوط میدان الکتریکی بهش نیرو وارد میشه. در نظر داشته باشید که اکثر چیزایی که گفتیم مطالبی قراردادی بود، نه یک حقیقت علمی تغییر ناپذیر، و شاید بتونیم جورای دیگه اونو، قطعا میتونیم حالتهای دیگه اونا رو توجیه کنیم و حالتهای دیگه اونو بیان کنیم. اگه سوالی یا نظری بود، اگه پیشنهادی بود، حتما توی کامنت ها بگید. همشون رو میخونم و بهشون جواب میدم. اگه دوستی آشنایی دارید که به این ویدیو نیاز دارن، ممنون میشم براشون بفرستید و کانال رو سابسکرایب داشته باشید تا ویدیوهای بعدی رو از دست ندید. مرسی که این ویدیو رو دیدید. توی ویدیو بعدی میبینمتون. فعلا.